و سلام علیکم بر گلای من. امروز داریم ویدیوهای چین مرچین همه جا رو نگاه میکنیم، ببینیم مردم کجا رفتن، کجا رو کشف کردن، ما بریم اونجا رو انجام بدهیم. جونم براده بگرده که اولین سوالی که دارم این است که به چه زبونی حرف بزنم؟ فارسی، انگلیسی، با لهجه، بدون لهجه؟ شما بگوین من انجام خواهم داد. بله، مردم دارن میرن میبین رفت از آمریکا. بزنم براد مثلا where to next، چرت پرت خودش میاره. ای نگو، بذار ببینم where to go next. بیا خب ببین مردم نشستن مثلا همه اینجا وای که ما میخوایم فکرشو بکنیم رفتن دیدن و برات نشستن توضیح دادن که چجوری بری، کجا بری، کی بری، کی بیای. یه بچه که اینا رو خیلی رفته دیده من دوستش دارم، نومکه. ببینم میاد چیزش. آره از آقا اسمشون نومکه، رفته این ور اون ور، فیلیپین رفته، فکر کنم جره پاکستان هم فکر کنم رفته بود، همه جره رفته دیده، خورده، چشیده، بوییده و منم اینا رو رفتم ولی هیچ وقت نکردم یه ویدیو بسازم، یه عکسی بگیرم خوشگل زیبا با محتوا. رفتم حلمو بردم برگشتم خونه، انگار نه انگار. این به چه دردی خورد؟ اما جون باید نشون بده ای که رفته، ای که دیگه بقیه هم از محتوای رفتن تو سودی ببرند. الان میخوام برم یه جا و اگر ببینم آپشنی که داری. من از اینکه 2 هفته از ایتالی برگشتم، الان دوباره پشم برم ایتالیا به درد نمیخوره دیگه. الان همین چه دیدم من الان دیگه به دردم اونجوری نخواهد خورد. چین من یه بار رفتم، چیزی هم از چین درست ندیدم چون به دلیلی رفتم و به دلیلی برگشتم. حالا دوست دارم برم چین. نظری شما چیه؟ نظرت رو من بگوینی که اگه خوبه برم چین خار مادرش بیارم جلویی چشش. بله باریکلا اینا رو نگاه کن.